سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امیدوارم عالی باشید. In this video we are going to prepare clothes checklist for travel. Let's get started. Clothes لباس ها Seasonal clothing لباس فصلی، لباسی که مناسب اون فصله، لباس فصلی. Shirt and skirt پیراهن و دامن especially for women. Pajamas پیژامه یا لباس راحتی It's really important. T-shirt is also t-shirt in Farsi language. در زبان فارسی ما هم میگیم t-shirt. Extra trousers شلوار اضافی We need all these extras in emergency situations. Scarf روسری Coat is also coat in Farsi language and you probably need it anywhere you go. Underwear لباس زیر and you need this one as well, like a lot. In my mind, this one is the most important item. Shoes کفش ها and I prefer sneakers کتونی ورزشی و راحتی Swimsuit مایو یا لباس شنا Belt کمربند Pick the most comfortable one. Slippers دمپایی Not necessary, but that would be nice if you have it. Hats or a cap کلاه یا کلاه کپ Hat, کلاه, cap, کلاه cap or we just say cap. Socks جوراب ها or جوراب and 3 pair of socks will be enough for a short trip و 3 جفت جوراب برای یک سفر کوتاه مدت کافیه. Sleepwear لباس خواب If you don't have enough space you can just sleep with a t-shirt. اگه جای کافی نداری میتونی با یک تیشرت بخوابین. این کاریه که من بیشتر اوقات انجام میدم. به نظر شما لباس دیگه‌ای هست که باید در چمدون بذاریم؟ Do you think there are other clothes that we have to put in our luggage? به هم بگو انتخاب لباست بستگی به چه شرایطی در سفر داره. Tell me that how you pick your clothes and based on what conditions. آیا به طرز لباس پوشیدن در سفر اهمیت میدی؟ Do you care about how you look like and do you think about your style during your trip? بذارید یه چیزی در مورد خودم بهتون بگم. من قبل از سفر حتما مکانهایی که میخوام ازشون دیدن کنم رو چک میکنم. من برام خیلی مهمه که توی سفر عکس‌های قشنگی بگیرم و صحنه‌های زیبایی رو ثبت کنم. به خاطر همین استایلم هم توی سفر برام خیلی مهمه. نظرت رو به هم بگو. شما هم این کار رو انجام میدین؟ دوستان منتظر پیام‌های شما هستم و باید بدونید که نظرات شما به من خیلی انگیزه میده و باعث میشه که در آینده ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری بسازم. ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه هم بودید. تا فردا، خدا نگهدار.